بچه‌ها ما داریم میریم کوشاداسی، هتل کوشتور کلوب. کسایی که علاقه دارن به گردشگری تو ترکیه 400 کیلومتره و حدود 5 ساعت دیگه میرسیم. 214 لیر عوارضی این شهر بود. هر شهری تقریبا همین قدره، 250 230 214. 4-5 تا شهر رو میای 1000 تا میای پول عوارضی میدی، 1000 تا دوباره برمیگردی. هواپیما به صرفته. هتل‌های آل اینکلوسیو 5 ستاره های شهرهای توریستی تو ترکیه همیشه هم گفتم، بازم میگم برای اونایی که تازه دارن ما رو میبینن، در واقع همه چی رایگانه دیگه. پول میدی دیگه، هر چقدر بخوای میتونی فری استفاده کنی. البته پولشو که دادی، من یه آدم چقدر میتونه بخوره صبح تا شب، اما برای بخورا خیلی جای خوبیه. سحر اومده از ایران میگه که آسمون اینجا اصلا بازه نسبت به ایران. آسمون ایران بسته است، مردم یه جوری هم، یه جور خاصی هم. نمیدونم نظر شما چیه؟ نظر شما اینطوریه؟ شهر شهید پرور افس. خوش آمدید. آسفالت چرا نکردن اینجا؟ کلیسای مریم مقدس هم اینجاست. واقعا انسان ها هزاران سال پیش اومدن اینجا و از همون موقع هنوز هم اینجا. سبک شهرها، خونه ها اینا عوض شده، ماشین اضافه شده، تکنولوژی اومده، ولی همین جاها بودن از ابتدا. خب رسیدیم کوشاداسی، اومدیم پمپ بنزین. شیشه ها که انقدر پشه و اینا خورد کثیف شده. اینجا رو ببینید بچه ها چقدر پشه. دیروز کارواش بود ماشین، دیروز رفتم شستم ماشین. خسته نباش خواهم، جلو رو هم تمیز کنیم لطفا. شب شد، صبح شد، شب شد، صبح شد، شب شد، صبح شد، شب شد، بردم زرد تمام شد. خدای گرد شب رسیدیم، به شام رسیدیم. خیلی زشت شد نه؟ هتل الان میگه اینا واسه شام اومدن فقط. اینجا مدارک رو کپی میکنن، تحویل میدن. خب اینم اتاق ما، مثل این روبرویی است. این برم که استخره. خب اینم از اتاق ما، داخلش هم بهتون نشون بدم. میوه گذاشتن برامون. یه کوه اونجا، اینجا هم که استخر و روزامیان شنا میکنن. قبلا تو یخچالش آبجو اینا میذاشتن دیگه، الان آبجو نمیذارن. اینجا سنجاب داره. کلا من دوست دارم با توجه به اینکه جنگله، سهرم دوست دارم اگه نه
بریم پیش عمو اینا. بچه دوام بریم عمو اینا رو پیدا کنیم. البته بریم ماشین وسایلاشون رو برداریم. از استانبول یه سری سوغاتی خریده سحر برداریم ببریم اتاقشون بهشون بدیم. من عاشق صدای این پرنده هم، نمیدونم اسمش چیه. این برم ویلایی توری اتاقا ویلایی همه. آره فکر کنم سره است. خوشگله. واقعا جای قشنگیه، خیلی زیباست اینجا. خونه هایی که تبدیل شده به هتل. نمیدونم خیلی قدیمیه اینجا به نظرم. نمیدونم شاید هتل نبوده قدیم، یه اردوگاه بوده یا یه درختها خیلی قدیمی هم. ساختمون ها خیلی قدیمی نیست، حالا یا بازسازی شده یا بیشتر شبیه یه کمپ بوده یا یه حالت آسایشگاه. چیزی تو اینترنت پیدا نکردم در مورد گذشته اینجا. شاید حالا واقعا همین هتل بوده. خب این برم که استخر اصلیشه. خیلی اینقدر سنگینه. بعد غذا اینجا میتونن بیان یه سری چیزای دیگه میذارن بخورن. اینجا قسمت باره. تشکر. میتونید مشروب اینا سفارش بدین و آبجو و شراب و بس چی میخوام بزنم یوتیوب؟ معروف بشه آقا رضا، معروف. مسابقه بستنی خوریه. روش نمیشه دیگه بخوره.
بریم ببینیم که غذا چی میدن تو هتل‌های 5 ستاره شهرهای توریستی مثل کوشاداسی، آنتالیا. اینا چه دسرها و غذاهایی میدن، از انواع شیرینی‌ها و کیک‌ها گرفته تا غذاهای مختلف که دیگه معمولاً هر شب یه تنوع متفاوته، یعنی تکراری نیست. معمولاً سعی میکنن که تنوع رو در واقع رعایت کنن که مشتری در واقع لذت بخش باشه براش. بعد میاد این سمت انواع سالاد هاست، این ور انواع پنیر و دریایی، این سمت انواع نونه، اینجا سوپه و سوپ روز دیگه، یه هر روز یه جور سوپ میدن. این ور انواع سالاده، زنمون داره غذا برمیداره، برنج برمیداره زنمون. ازش فیلم بگیرم. اینم عمو مهرداد در حال ریختن غذا. موقع غذا دیگه هیچ رو نمیشناسه بچه ها کلن. اینجوریه. اینجا هم که چایی و قهوه و نوشیدنی و شراب و دیگه هرچی که بخواین سفارش میدین. یه مردم هم اینجا میشینن و یه سری هم هستن که بیرون توی محوطه میشینن، یه سری ها دم ساحل میشینن دیگه. از این قراره غذاشون اینجا مل. یه سری غذای سرخ کردنی هم که کلا بیرون در واقع گریل میکنن، همیشه بیرون سالن اصلی رستوران هست که معمولا شلوغ‌ترین قسمت هم همینجاست، چون مردم غذای گریل شده مثل کباب، مرغ، ماهی اینا خیلی دوست دارن. مثلا همین همیشه این قسمت شلوغ‌ترین قسمته و زودتر از همه هم غذاش تموم میشه. بعد دیگه میای میشینید اینجا و میتونید غذا بخورید. دریا هست، قسمت هم که قسمت غربیه در واقع، محوطه بیرون رستوران. در کل خواستم نشونتون بدم دیگه، آشنا بشید یه ذره با محیط. شما با پولی که میدین دیگه همه چی تو اون تعداد روزایی که هستین رایگانه تو هتل ها. اینجا هم دریای بیرون هتل، یه رستوران دریایی اینجا که در واقع مربوط به همین هتل کوشتور کوشاداسی هستش.